از عبدالله بن عباس: صعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المنبر فخطب واجتمع الناس إليه فقال. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بالای منبر رفتن، خطبه ایراد کردن، مردم جمع شدن همگی که حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم چی فرمایش دارن. فرمود: یا معشر المؤمنین، ای جمع ادعاگران ایمان که ادعا دارید ما ایمان داریم، ان الله عز وجل اوحى الی انی مقبوض، خداوند متعال به من پیغام فرستاده که من به زودی از دنیا میروم. بله. و ان ابن عمی علی علیه السلام مقتول، و خداوند متعال به من خبر داده که برادر من شاه مردان امیر المؤمنین علیه السلام سید المسلمین ایشان هم بله هر لحظه و هر دم یا امیر المؤمنین، شهادت شما که یک بار نبود، شهادت شما که یک مرتبه نبود، برادرم شاه مردان امیر المؤمنین علیه السلام هم مقتول هست. و انی ایها الناس اخبرکم خبرا، ای مردم من به شما یک خبر میدهم، ان عملتم به سلمتم و ان ترکتموه هلکتم. ای مردم من به شما یک حرفی میزنم، یک سخنی میگویم، اگر قبول کردید عمل کردید سعادت دنیا و آخرت نصیب شما، و اگر ترک کردید حرف مرا حتما شقی میشوید و حتما در دنیا و آخرت سیهرو و هلاک و مستحق به عذاب الهی، بلکه معذب به عذاب الهی میشوید. آن کلام چیست؟ یا رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید: ان ابن عمی علی علیه السلام هو اخی و وزیری، پسر عموی من حضرت شاه مردان شیر یزدان فاتح خیبر حیدر صفدر سلام الله علیه، ایشان تنها ایشان برادر من هستند. من در دنیا یک برادر دارم، یک تاج سر دارم، یک سرمایه دارم، و آن حیدر صفدر وجه الله، چهره زیبای او چهره خدا، الله اکبر، لسان گویای او لسان الله، ید خیبر شکن او ید الله تبارک و تعالی، اولاد طاهرینشان هر یکی حجج الله خلفاء الله سلام الله علیه. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در دنیا بینندگان محترم ولایتر شیعی از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نبوده. در دنیا ذاکر فضائل امیر المؤمنین علیه السلام بهتر و خوبتر از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نبوده. امیر المؤمنین علیه السلام واله و عاشق و دوستداری مثل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دیگر نداشته. یا رسول الله، این کلمات شما، این سخنان شما در هر موقف، در هر جا، در هر مشهد، یا سبحان الله، شما یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم قلب شما بحر پرتلاطم محبت شاه مردان امیر المؤمنین علیه السلام هست. تنها ایشان برادر من هست و وزیری، و تنها ایشان پشت و پناه من هست و هو خلیفتی، و تنها ایشان جانشین من هستند. و دیگر صوفی مولوی حجت الاسلام حرامزاده دیگر ادعا نکند که فلانی هم خلیفه هست. نه، فقط یک جانشین دارد و هو المبلغ عنی، و ایشان هستند که بعد از من تمام علوم، تمام حکم، تمام معارف الهی، تمام برکات الهی را به تمام خلائق می رسانند. و هو امام المتقین، ایشان امامی هستند که فقط خدا کسانی را که سعادت داده که اهل تقوا باشند، اهل نجات در روز جزا باشند، از شیعیان ایشان خواهند بود. و قائد الغر المحجلین، ایشان روز قیامت می آیند، تشریف می آورند، و شیعیانشان که هر کدامشان غر محجل هستند، چهرهایشان از شدت نور مانند ماهتاب شب 14 هر شیعی دنیا را روشن می سازد. این شیعیانشان را دست اینها را می گیرد و این قافله اینها را امیر المؤمنین علیه السلام مانند یک چشم به هم زدن، بله بدون حساب و کتاب در کمال آسانی و راحتی وارد جنان النعیم می فرمایند. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم الشریف. این استرشدتموه ارشدکم، مردم بدانید که اگر هدایت را در در خانه امیر المؤمنین علیه السلام بطلبید حتما هدایت میابید. لذا علمای شیعه ایها الفسقه، از پیش خود در دین خدا اضافه نکنید
ارشاد، هدایت، شریعت، این منحصر هست در قرآن و سنت اهل بیت علیهم السلام. در دین خدا اضافه نمودن، از پیش خود احکام درست کردن، این کار کسی هست که او ملعون باشد، شیطان باشد، ابلیس باشد. حالا اگر شما مثلا در جاهای تعالی نفهمیدید، در جاهای خلاصه کارایی کردید، هر وقت توبه کنید، به خدا برگردید. اون جاها را که نفهمیدید که تعمدی که نبوده، آدم نباید بر یک خطای خود که غیر تعمدی بوده اصرار بورزد. بله، آدم به دین خدا هر وقتی برگردد، خداوند متعال رحیم و کریم و مهربان هست. و ان اتبعتموه نجوتم، مردم دنیا بدانید که اگر پیروی از برادر من، تاج سر من، سرمایه دنیا و آخرت من، پادشاه قرآن من، پادشاه اسلام و ایمان من، امیر المؤمنین علیه السلام بکنید، نجات میابید. و این خالفتموه ضللتم، و اگر مخالفت بکنید با امیر المؤمنین علیه السلام گمراه میشوید. و این اطعتموه فالله اطعتم، اگر از امیر المؤمنین علیه السلام اطاعت بکنید، از خدا اطاعت کرده اید. و این عصیتموه فالله عصیتم، و اگر عصیان امیر المؤمنین علیه السلام، نافرمانی ایشان را بکنید، نافرمانی خدا را کرده اید. و این بایعتموه فالله بایعتم، و اگر با شاه مردان امیر المؤمنین علیه السلام بیعت کنید، با خدا بیعت کرده اید. و این نکثتم بیعته فبیعت الله نکثتم، و اگر بیعت امیر المؤمنین علیه السلام را بشکنید، بیعت خدا را شکسته اید. ان الله عز وجل انزل علی القرآن، خداوند متعال قرآن را بر من نازل کرده، همان قرآنی که هر کسی که مخالفت او را بکند او گمراه می شود. و من اتقى علمه عند غیر علی علیه السلام، هر کسی که بخواهد علم قرآن را، معانی قرآن را، تفسیر قرآن را نزد کسی دیگر غیر از شاه مردان شیر یزدان امیر المؤمنین علیه السلام بجوید و بیابد، او هلاک می شود، او هلاک هست، او بله هلاک شده، یعنی دیگر کافر شده، یعنی او گمراه هست و مستحق آتش جهنم. ایها الناس اسمعوا قولی و عرفوا حق نصیحتی، ای مردم کلام مرا گوش کنید و این خیرخواهی من، نصیحت من را بشناسید و خوب بفهمید، قبول کنید. ولا تخالفونی فی اهل بیتی الا بالذی امرتم به، و در امر امامت اهل بیت من سلام الله علیهم اجمعین با من هیچ گونه مخالفت نکنید و فقط همانی را انجام بدهید که من امر کردم شما را که آن را انجام بدهید. و من حفظهم فقد حفظنی، هر کسی که پاسداری از اهل بیت من سلام الله علیهم بکند از من پاسداری کرده. فانهم حامتی، به خاطر اینکه ائمه اطهار علیهم السلام بله اقرب الناس به من هستند، و قرابتی، و اونها بله نزدیکترین مردم به من هستند، و اخوانی و اولادی، اهل بیت من سلام الله علیهم اولاد من و برادران من هستند. فانکم مجمعون و مسائلون عن الثقلین، روز قیامت خداوند متعال شما را جمع می کند و اونجا از شما حساب می گیرد که با ثقلین قرآن و اطرت چیکار کردید. فانظروا کیف تخلفونی فیهما، پس فکر کنید، خوب تصمیم بگیرید، فکر بکنید که بعد از من با اهل بیت من سلام الله علیهم، با این که قرآن را فقط از اهل بیت علیهم السلام باید گرفت، در این مسئله چیکار خواهید کرد. فانهم اهل بیتی، پس اینها اهل بیت من سلام الله علیهم هستند. من آذاهم فمن آذاهم فقد آذانی، هر کسی که اونها را اذیت بکند منو اذیت کرده. و من ظلمهم فقد ظلمنی، و هر کسی که اونها را ظلم بر اونها ستم بکند بر من ستم کرده. و من اذلهم فقد اذلنی، و هر کسی که اونها را خار بکند مرا خار گردانیده. و من عزهم فقد عزنی، و هر کسی که اهل بیت علیهم السلام را عزت بکند، اونها را توقیر بکند، تعظیم بکند، من رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را تعظیم کرده. و من اکرمنی اکرمهم اکرمنی، هر کسی که احسان و نیکی و اکرام به اهل بیت علیهم السلام بکند به من کرده. و من نصرهم نصرنی، و هر کسی که اهل بیت امیر المؤمنین علیه السلام، حضرت زهرا سلام الله علیها، حضرت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف را نصرت بکند مرا نصرت نموده. و من خذلهم خذلنی، و هر کسی که اونها را تنها بگذارد مرا تنها گذاشته. و من طلب الهدى فی غیرهم فقد کذبنی، و هر کسی که هدایت را در غیر اهل بیت علیهم السلام بجوید
مثلا طرف میرود میگوید که بله ما میریم که عرفان بخوانیم حرفای صحیحش را قبول بکنیم، یا میریم فلسفه بخوانیم تا حرفای صحیحش را قبول بکنیم، یا میریم علم اصول فقه یاد میگیریم اون مقدارش که موافق کلام اهل بیت علیهم السلام بود را قبول میکنیم. دوستان عزیز خوب ببینید، و من طلب الهدى، هر کسی که هدایت را طلب بکند در غیر اهل بیت علیهم السلام فقط کذبنی، پس مرا تکذیب نموده، مرا تکذیب نموده. ایها الناس اتقوا الله وانظروا ما انتم قائلون اذا لقیتمونی، ای مردم از خدا بترسید و خوب فکر کنید. انظروا یعنی خوب فکر کنید که چه جواب میدید فردا هنگامی که مرا ملاقات میکنید. فردا روز قیامت که من اونجا میپرسم از شما، این دوستان عزیز ما و شما یکم پیش خود فکر بکنید. ما و شما هم الان هم فرصته ما و شما باید پیش خود فکر بکنید که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم این کلام که فرموده، بله ما نصرت اهل بیت علیهم السلام کردیم یا نه؟ پیش خود فکر بکنیم. فانی خصم لمن آذاهم، هر کسی که اهل بیت علیهم السلام را اذیت بکند من دشمن او هستم. و من کنت خصمه فقد خصمته، و هر کسی که من با او دشمن باشم با او دشمنی میکنم. اقول قولی هذا و استغفر الله.